کاشتن شاید خیلی سخت نباشه. قدیم سخت‌تر بوده، وقتی که با گاوآهن شخم می‌زدن و گندم رو می‌پاشیدن. در ایران خشک آب، کم آب و به سختی شخم می‌زدن و دانه می‌کاشتن تا در بیاد. اما با یک نهال مقایسش بکنیم، چاله می‌کنیم و نهال رو می‌گذاریم و نگهداری از همه چیز مهمتر. نگهداری از همه چیز سخت‌تره. اونجاست که به آموزش مربوط میشه. آموزش توی حوزه فاز نگهداری است. ما باید مراقب غذاش باشیم، کودش رو بدیم، هرسش بکنیم، در سرمای زمستان تا نهاله یا نونهاله پوشش بهش بدیم، بتونیم جوری رهبریش بکنیم که قامتش بلند بشه. اینی کاری که با فرزندمون میکنه فرق نمیکنه. آدم باید در مراقبت از خودش هم در زندگی همین کار رو بکنه. در یک موقعیت هایی برای پرداختن به خود، اون وقت مخصوصا تو حرفه های ما، خلوت مورد نیازه. در خلوته که آدم فکر میکنه و اینکه یاد بگیره که فکر بکنه. همه آدم ها تصور میکنن که همیشه دارن فکر میکنن. نه، اینطور نیست. فکر کردن تربیت میخواهد. باید عادت بکنیم، بنشینیم، به خودمون یاد بدهیم که راجع به چیز خاصی فکر بکنیم و اگر به اون فکر جواب نمیده نقیصش رو پیدا بکنیم، بریم بیابیم، پژوهش اون وقت باید بکنیم، باید بچرخیم. خوشبختانه امروزه که منابع پژوهش و رفتار پژوهش کردن دم دسته و بسیار هم آسانه. اینجاها یه خورده تنبلی نکردن لازمه. اون کاری که باز میگم رایج شده در بین جوانان، همه اینها این مراقبت هاست که بعد از اون کاشت و این داشت ممکنه که برداشتی بده. من یک تصویری جلو در ورودی خونم زدم از این مثلث هایی هست اینجوری، توش تصویر یه گاوه، محل عبور گاو. من چون متولد سال 28م، ساینم گاوه و خصلت‌های کار کردن و شخم زدن و جون سختی و تحمل و صبوری و اینا رو فکر میکنم دارم. من همون نشانم درسته. کشمکش‌های من به شخصه بیشتر بیرونی بوده، برای عدم تناسب یا عدم درک یا فهم جامعه و کل جامعه و جامعه فرهنگی. گاهی اوقات در این کشمکش به یک جاهایی میرسم که اصلا ما کاری میکنیم مهم نقاشی کردن جهان رو تغییر میده. اگر ما نقاشی نکنیم این جماعت کثیر با این نوع فرهنگی که رایج شده که خب دارن جای راه خودشونو میرن، مثلا خودشونو میرن. آیا نقاشی من تأثیری در اونها میگذاره که یادشون بیفته که آدم بودن چیست و کجاست؟ الان که دیگر شعر هم نمیخوانند،
حد اکثر تعداد آدم هایی که برای یک نمایشگاه در یک گالری بیایند در 5 روزی که یک نمایشگاه برقراره چند نفره؟ شب اول نهایتاً 500 نفر بیایند که عدد بالایی است. گیریم پر استقبال ترین ها 1000 نفر بیان. بگیم در طول هفته خیلی استقبال بشه 3000 نفر بیان. با جمعیت میلیونی شهر و چندین میلیونی یک کشور من چه چیزی رو تکون میدم؟ در صورتی که یک ترانه مبتذل که ورد زبان ها میشه و خوانندش وقتی که متوفا میشه تشییع جنازه حیرت انگیز براش میگیرن، اینا رو درک نمیکنم. اینا نقاط کشمکش من با خودم و در ضمن با جامعه است که نمیدانم چه کنم. اما همچنان یک امیدی ته ذهن هست، شاید مال خصلت نمیدونم آرمانگرایی نسل ما باشه، که همچنان فکر میکنم که من حتی اگر یک نفر رو موفق شم که درست تربیتش کنم که طراح خوبی بشه، یا 10 نفر رو سر کلاس موفق کنم که انسانهای شریفتری باشند، شاید خوب باشه برای زندگی که داریم میکنیم. یه خورده جهان رو جهان نابسامانی دارم میبینم، جهانی که جایگاه هنر نمیدونم توش کجاست. یعنی حتی در حیطه هنر هم خرید و فروش داره حاکمیت بیشتری پیدا میکنه. همه نقاشی میکنن که زودتر یا بیشتر بفروشند، نقاشی نمیکنن که برای اینکه نقاشی کرده باشن. حتی هنر برای هنر هم حتی نه. یعنی تعهد رو هم اگر بگذاریم که نه، الان شده هنر برای فروش. من بخشی از دانستم یا تربیتم یا چگونگی درکم از جهان رو مدیون کتاب خوندن هستم، که این فکر میکردم همیشه بهترین اعتیادی است که من در زندگی پیدا کردم، اعتیاد به کتاب خواندن. و بعداً پیگیر شدن این که وقتی که یک نویسنده ای رو کشف میکردم برم پیشو بگیرم که چه گفته در جاهای دیگر. یکی از اونها مثلا هرمن هسه بود. در گونگی جهانبینی من هرمن هسه خیلی تاثیر گذاشت، مخصوصا با ترجمه های خوبی که اون زمان ازش در می اومد و یه خورده شاید نزدیکی به تفکر شرقی که ما داریم. همون چیزی که ما همچنان وقتی که حافظ یا مولانا رو میخونیم درک غریب ازش داریم. و این عادت و اعتیاد خوشبختانه منجر به این شده که بسیاری از این کتاب ها هستن که همچنان دوباره باید دوره کرد و دوباره باید خوند و همیشه درس های تازه گرفت. که یکی از اونها مخصوصا در تجربه‌ای که برای خط‌نگاره ها کردم دوباره مثنوی بود و غزلیات مولانا و بخشایی هم گاهی اوقات فیه مافیه که رجوع میکنم بهش، به جز حافظ که دوباره برای این شعر نقاشی هم دارم شعراشو میخونم. بعضی از ماها توی خانواده و یا طبقه‌ای بزرگ شدیم که ناگزیر بودیم که خودمون درک بکنیم، کشف بکنیم، خودمون رو بزرگ بکنیم و معیشت بکنیم. از این نمونه ها مثلا مرتضی ممیز برای من همیشه الگو بود و اینجور جاها در خودم من اون دورانی رو که در حقیقت این پیچیدن‌های از کوچه‌ای به راه بزرگتری یا مثلا نقطه عطفی است و اینا
همیشه از شانس هایی میبینم که آشنایی با کسانی بوده که نخبه تر بودند، فهیمتر بودند و معلم من شدن، یا از نزدیک مثلا مثل ممیز یا ساعدی با آشنایی و کار کردن باهاشون، یا مسقالی. بعضی وقتا معلم هایی که از طریق خواندن در حقیقت من آموختم ازشون، بسیاری شانسه. تصور میکنم من اگر در دانشکده با مرتضی ممیز آشنا نمیشدم، راهی به کانون پرورش فکری پیدا نمیکردم که با اون همه بزرگانی که از هنر و فرهنگ ایران اونجا کار میکردن آشنا بشم. این آشنا شدن قطعا شانس بسیار بزرگی بوده و این تربیت کردنه. یک چیزی هم که باز دوباره برمیگردم دارم میبینم، دنبال اون چیزی که بقیه بودن، بیشتر دوستانم بودن شاید نبودم. یعنی نه دنبال حتما پول در آوردن بسیار و پولدار شدن بودم، و نه اینکه دنبال نمیدونم شهرت مثلا. هرچی هم که اون موقع از کار کردن و پول در آوردم، واقعا همیشه خرج همین آموزشه و یا کتاب و این چیزها کردم. یکی از شانسام بوده که مادرم بسیار مراقب خوبی بود از نظر رشد فرهنگی من، و پدرم زحمتکش بود و از صفر آغاز کرده بود و کار کرده بود. برای من الگوی خوبی بود که تونست 5 تا فرزند رو بزرگ کنه که همشون تحصیلات دانشگاهی بکنن. یک تردید بزرگ همیشه داشتم که کی میگه که من یا دیگری که من نفیش میکنیم آمرزیده تریم؟ کی میگه؟ ما که نمیدانیم. بعد از اینکه هایزنبرگ تئوری عدم قطعیت رو عنوان کرد، در تمام انواع تفکرها میشود جستجو کرد. تئوری عدم قطعیت رو که او در فیزیک و نجوم داره میابه. کی میگه حرف من درست؟ من که دیگر جرئت نمیکنم اونقدر پافشاری کنم در حرفم. خودم که میبینم که در طول این سالها حرفم چقدر عوض شده و با جهان که دگرگون میشه من هم دگرگون شدم. شاید دیگری درست‌تر میگه. و درون هر غلطی یک چیز اخیری تازه دارم میابم. درون هر غلطی یا هر فاجعه‌ای میبینم که آیا میشود منافعی هم دید؟ آنچنان که همیشه طبیعت نشون داده، فاجعه آتش فشان موجب بهتر شدن زمین‌های زراعی دور و بر آتش فشان شد. آنچنان که نابودی جنگل‌ها به دلیل سیل بعدش زمین‌های حاصلخیز ساخته. این بازسازی طبیعت از خودش بعد از یک ویرانی در انسان هم میتونه باشه. آیا همون نیست که مولانا میگه بمیرید بمیرید؟ ویران کن تا بتونه از پشتش، حالا میتونه بسازی از پس اون ویرانه یک چیزی در بیاری.